شبهای بزرگ از امام بخواهیم که مشکلات ازمو را، مشکلات تشیع را، مخصوصا مشکلات مردم افغانستان را که در دست انسانهای وحشی گرفتار شده و به خاطر دستهای خارجی بازیهای کثیف دنیا و ابرقدرتها مردم دوچار وحشت و مظلومیت شده. البته عزیزان من باید دقت کنیم که خدمت سروران عزیز دیروز در مؤمنین و مؤمنات پرتم گفتم که چیزی که در کرایسیس ها و بحران ها و در مشکلات ضروریه ویه که ما باید عبرت بگیریم، ما باید سبق بگیریم از حادثات و از واقعاتی که رونما مشنه. اگر ما از حادثه عاشورا، از داستانهایی که در تاریخها تکرار مشنه و شده از اونها ما عبرت میگرفتیم، شاید در این سرنوشت که ما هستیم دوچار نموشیم. هزارهای شیعان علی ابن ابی طالب علیه السلام در افغانستان اگر تاریخ را نگاه کنی بسیار در جمعیت زیاد و تعدادش بسیار زیاد بود. از لحاظ جمعیت شاید اولین شیعیان بود و از جمعیت افغانستان که خراسان بزرگ حساب میشد او زمان، لیکن استعمارها و شیطانهای بزرگ مردم ازمو را در بدر کردن و غیر اقوام را اونجا جای دادن و 60% چی بگر تا 50% تا 60% مردم ازمو در بدر شد و مهاجرت کردن در مختلف ملکها، پاکستان، ایران، روس و هندوستان و استرالیا و غیره مهاجرت کردن و سرزمین خورا تقریبا اگر نگی نصفش از دست خود دادن. ما اگر از همون زمانها هم عبرت میگرفتیم، ما اگر از همون زمانها هم از مسائل ها و کرایسیس ها توجه میکردیم، امروز این بلاهایی که بر سر از ما آمده این بلاها نمیمد. عزیزان من سروران عزیز، عینی مسائل افغانستان را ما شما مد نظر بگیریم و خصوصا اونهایی که در استرالیا هستن اونها باید مد نظر بگیره و توجه کنن از لحاظ ازی که اونها در چی مصیبت های مبتلا هسته و شماها در نرم و گرم خانه ها ششتین چی باید کرد و چی باید آینده به عنوان من حیث القوم و یک اجتماع یک جامعه ما باید در استرالیا چطور زندگی کنی که سرنوشت ازی که دوباره ما دوچار نشنیم. یکی از عبرت‌های از افغانستان و خودم که تقریبا 12 مرتبه استرالیا مدوم، ما باید از داستان عبرت‌های از افغانستان ای را بگیریم که سروران عزیز، برادران عزیز، که در استرالیا ما امدوم مشاهده کردم، دیدم بسیار زیاد اسراف بسیار زیاد است. در ناز و نعمت اولادهای از ما کلان مشنه، گذاف پیسه ها خرج مشنه، کلان پارتی ها کست گرفته مشنه، کلان عرصی ها گرفته مشن، گذاف حق مهرها و دیگه چیزها گذاشته مشنه و خصوصا از جهت خوراک و غذا که انسان مینگرنه ربیش مشنه و واقعا جای بسیار افسوس است و که موشمو باید از مشکلات و از حادثاتی که اطراف ازمو خصوصا نسبت به قوم ازمو که موشه انسان باید عبرت بگیره. شما تصور کنین که این روزها در شهر کابل و در شهرهای دیگر که انسان توق مونه، دکانها بند است، مارکت ها بند است، در یک ترس و لرز و وحشت که در زندگی مونن، شاید برای یک لقمه نان و برای یک قطره دوایی که ایگو مدیسن بوره بگیره ایگو کس ناجور است، آیا در دیست مایا یا نمایا. ای را باید موشمو فکر کنیم که پروردگار عالم موشمو را ای نعمت آرامیش را داده، فعلا خدای نخواسته نشنه که ای آرامیش از دست از موشمو بوره و ای سنت الهی است که هر کسی که نعمت الهی را قدرش نکد، خصوصا اونهایی که خداوند متعال را ولایت قبول داره، اونها هم دوچار بلا و مشکلات و مصائب مشنه.
چون از نعمتهای الهی قدردانیش نمونه و شکر ادا نمونه. امی پیسه ها در پاکستان موره، امی پیسه ها در کویته موره میگنی که چی بدبختی ها و چی مصیبت های از لحاظ سیالداری ها، از لحاظ اسراف، از لحاظ فضول خرچی ها در عرصی ها انسان میبینه. واقعا دل انسان خون مشنه و دل انسان درد مایه که مو مردم من حیث القوم چرا از حادثات و مشکلات مو عبرت نمیگیریم؟ چرا مو شما از مصیبت هایی که بر یک مردم از مو مایه در سراسر جهان، مخصوصا در این زمان که افغانستان است، شما تصور کنی نزدانی من که افرادها اقدر وحشت زده هست که جاز کارگو جاز منیزو تقریبا 600 نفر بال که سوار مشه خیال که مور امریکا مبره، کانادا مبره، اونها را تو منزوات که در ایرپورت قندهار تاکده. اینقدر ترس و لرز مردم در زندگی مونه مردمی از مو. یک گیمه های کثیف و مسائل پیچیده ای در افغانستان وقوع پذیر است که آینده چی مشنه معلوم نیه، لیکن امی قص انسان گفته میتونه که آینده بسیار خطرناک انتظار مردم افغانستان هست، خصوصا ناامنی شمال افغانستان و یک جنگ اقتصادی که مابین ابرقدرت ها هست و میدان چی میدان افغانستان انتخاب شده که در این حالات باید مردم ازمو، باید سربراهان که متاسفانه او بینیش را میداشتن، او سیاست را میداشتن، او آگاهی را میداشتن، او را متاسفانه یا ندرن یا که است یکو مسائل دنیویه. این از این خاطر زنی من در آغاز گفتم که دنیا در حال تغییر است، دنیا در حال پیچیده شدن هست. فرد از برادران و جوانها باید بر آلات باید ناظر باشه و کنترلی داشته باشه بر اطلاعات دنیا و تجزیه و تحلیل هایی که در اطراف از شما مشنه دارم. ما باید این دقت را باید داشته باشیم. لذا بحران ها که در این زمان برای مؤمنین استرالیا ریلیت گفتم اونجا ختم شد، اما مطالب را در یک نوع زاویه میخوایم در خدمت شما بگم. بحران ها هر ملت را کست میگره، کرایسیس ها هر ملت را در بر میگره، مشکلات هر ملت را روبرو مشنه، یعنی هر ملت روبرو به مشکلات مشنه. یک وقت است مثل مانند افغانستان روبرو مشنه به بحران و کرایسیس اقتصادی و امنیتی و سیاسی و اجتماعی و حتی فرهنگی. یک وقت است یک ملت مانند مردم کویته هم روبرو میشه به بحران کشت و کشتار 20 سال 22 سال و هم از نگاهی تا یک حدی بیگر بحران اقتصادی هم روبرو مشنه. کاروبار نیه، دکان ها باید سودا شونه، افغان ها و دیگه اقوام باید دکان ها را بخره، جایداد ها را بخره و امیتر بحران فرهنگی هسته.